اگه میخوای اقتصادی فکر کنی و اقتصادی بخوری، دیگه لازم نیست بری رستوران‌های چینی و غذاهای گرون قیمت و گاهن کم کیفیتشون رو بخوری. اینجا بهت یاد میدم با مواد در دسترس چطور یک بال و کتف چینی درست کنی. این غذا ممکنه برای چین باشه، برای ژاپن باشه، برای کره باشه، نمیدونم، ولی برای چشم بادو میاد، ولی خیلی خوشمزه است. قبل از هر کاری حداقل 6 ساعت باید کتف و بال مرغ رو داخل آب نمک قرار بدین، داخل یخچال بمونه تا خونابه و اضافه هاش و بوی ذوبش از بین بره. حتی میتونید از یک شب قبل این مواد رو آماده کنین و صبح که بیدار شدین برای نهار آمادش کنید. بعد از اینکه از آب نمک در آوردین، داخل دستمال حوله آشپزخونه بذارید و کاملا آبش رو بگیرید و خشکش کنید. با این روش که بهتون یاد میدم، نه تنها بال کتف مرغ، قسمت‌های دیگه مرغ مثل سینه مرغ، گردن، ران، ساق، هر جایی مرغ که دوست داشتین میتونین اینطوری طعمدار بکنین و یه غذای چینی داشته باشین. بعد از اینکه آب اضافه مرغا رو گرفتیم، بهشون نمک و ادویه ها رو اضافه میکنیم. علاوه بر نمک از انواع فلفل ها استفاده میکنیم. فلفل های تند و شیرین، فلفل سیاه، فلفل کره‌ای، فلفل چینی، هر فلفلی که در دسترستون بود و حتی اگر اونها نبود کافی از یک نوع فلفل تند معمولی ایرانی هم استفاده کنید. بعد از اینکه پاپریکا رو هم اضافه کردیم، بهش روغن زیتون اضافه میکنیم. اگر روغن زیتون در دسترس نداشتین میتونید از کره یا هر روغن مایع دیگه هم استفاده کنید. بعد پودر سی رو هم اضافه میکنیم و با هر وسیلی که در دسترس داشتید مواد رو به خورد گوشتا بدین. بعد از اینکه مواد به خورد مرغ‌ها رفت، اون رو داخل سینی فر، داخل ظرف فر با کاغذ روغنی میچینیم و داخل فر پخت اول رو انجام میدیم. البته دقت کنید که وقتی میگم کنار هم بچینید، به علت اینه که روی هم انباشته نشن و مدت پخت طولانی نشه و کاملا پخته بشن. البته کسایی که فر ندارن یا به هر علتی دوست ندارن از فر استفاده کنن، میتونن همین مواد رو داخل تاوه بریزن، با حرارت متوسط رو به بالا مدام تفت بدن، با درب باز اجازه بدن هم بیرونش برشته بشه و هم داخلش مغز پخت بشه. در فاصله که مرغ‌ها پخته میشن، سس مواد رو هم آماده میکنیم. برای درست کردن سس نیاز به سویا سس داریم. از سویا سوسی که طعم ملایم داره استفاده کنید. بعد از اون کنجد رو اضافه میکنیم. دقت کنید کنجد حتما باید کنجد سفید باشه، نه کنجد سیاه. بعد از اون هم نوبت اضافه کردن کچاپ و عسل میرسه. با اضافه کردن عسل به سس نگران شیرین شدن سس نباشید، چون این حجم از عسل باعث شیرین شدن بیش از اندازه سس نمیشه، بلکه باعث قوام و براقیت سس میشه. در دستور اصلی این سس عسل وجود داره. اگر عسل در دسترس نداشتید یا به هر علتی دوست نداشتید، میتونید به جای اون شکر استفاده کنید. بعد از اینکه سس رو با هم کاملا مخلوط کردیم و یک دست شد و مرغامون که پخته شد از فر در میاریم و سس رو روی مرغا میریزیم. در این مرحله مهمه تا مرغامون داغ هست سس رو بهش بزنیم و دوباره داخل فر قرار بدیم و اجازه بدیم دوباره با سس پخته بشه. مرحله پخت با سس بسیار کوتاه، 10 دقیقه کافیه سس به خورده مرغ‌ها بره. دقت کنید اگر داخل تاوه با اجاق گاز میخواین این غذا رو بپزین، مدت پخت دوم 5 دقیقه کافیه. به علت وجود سس‌ها و شکر و عسل داخل سس، بیشتر از 5 دقیقه باعث سوختن سس میشه. 10 دقیقه گذشت و غذامون آماده است. بعد از اینکه از فر در آوردیم میتونیم با پیازشه یا جعفری یا گشنیز اون رو تزیین کنیم و نوش جانتون بشه. امیدوارم دوست داشته باشین و لایک و کامنت یادتون نره لطفاً.